یک بمب هسته‌ای 10,000 تنی در وسط شهر شما منفجر میشه. این انفجار نوری سفید و روشن‌تر از خورشید ایجاد میکنه و برای لحظه‌ای مردم رو تا شعاع 10 کیلومتری کور میکنه. موجی از گرمای سوزان و یک گلوله آتش غول‌پیکر به گرمی خورشید همه افراد رو تا فاصله 30 متری به گرد و غبار تبدیل میکنه. فقط شبحه‌های واضح روی زمین دیده میشن. عکس‌های هسته‌ای افرادی که تا چند ثانیه پیش وجود داشتن. این واقعاً هولناکه. و این سناریوی وحشتناک تازه شروع ماجراست. امروز ما در حال ترسیم یک شبیه سازی واقع بینانه از یک جنگ هسته‌ای مدرن هستیم. کدوم کشور اول حمله میکنه؟ چند میلیارد نفر میمیرند؟ و چه نوع جامعه‌ای در طرف دیگه جنگ پدیدار میشه؟ حالا کدوم کشورها میتونن دنیا رو به خاکستر تبدیل کنن؟ ایالات متحده و روسیه به عنوان دو کشوری هستند که بیشترین زرادخانه هسته‌ای رو دارن. هر دو کشور هزاران کلاهک هسته‌ای دارن که برای تخریب گسترده در مقیاس غیر قابل تصوری کافیه. و آنها قبلا تهدیدها، تحریمها و اولتیماتومها رو رد و بدل کردن. یک هفته پیش از مبادله هسته‌ای غریب الوقوع وحشت رخ میده، چون به نظر میرسه رهبران جهانی توانایی جلوگیری از فاجعه رو ندارن. اما بدترین ترس جهان با اولین استفاده از یک سلاح هسته‌ای تاکتیکی شروع به تحقق میکنه. وحشت گسترش پیدا میکنه. فوراً به یک پناهگاه برید. اگر پناهگاه در دسترس نیست، به محافظت شده ترین و عایق ترین نقطه خونه خودتون برید، چون این تازه شروع ماجراست. روسیه، چین و بلاروس در حال تدارک یک ضد حمله هستند. متحدان ناتو و ایالات متحده به همون اندازه آماده هستند که دکمه‌های قرمز خودشون رو فشار بدن. روز سرنوشت ساز فرا میرسه و اتفاق غیر قابل تصور رخ میده. بارش کلاهک‌های هسته‌ای بر شهرهای بزرگ، تأسیسات نظامی و زیرساخت‌های کلیدی. حملات اولیه در عرض چند ساعت جان میلیون‌ها نفر رو میگیره. این انفجارها باعث ایجاد یک سری رویدادهای فاجعه آمیز از جمله یک موج انفجار قوی میشه. بیایید بررسی کنیم که موج انفجار بر افراد در فاصله‌های مختلف چه تأثیری میگذاره. 1 کیلومتری موج انفجار. گرمای شدید باعث تبخیر کامل همه چیز در شعاع انفجار میشه. به این فکر کنید که چیزی فوراً در دمای 300,000 درجه سانتیگراد یا بیشتر سوزانده بشه. 5 کیلومتر دورتر انفجار همچنان ویرانگره. سازه‌ها مسطح شدن و آتش سوزی به طور غیر قابل کنترلی گسترده بشه. شدت انفجار میتونه باعث جراحات شدید و تلفات جانی بشه. گرمای شدید زمین رو میسوزونه و باعث سوختگی درجه 3 برای انسان میشه. بقا یک نبرد دشواره، چون جهان در اطراف شما در حال فروپاشیه. 10 کیلومتر از منشأ انفجار هنوز قویه. ساختمان‌ها آسیب دیدن و انفجار دارای نیروی مخربیه. در این فاصله خطرات کاهش پیدا میکنه، اما تأثیرش همچنان کشنده است. گرما همینطور میتونه باعث سوختگی درجه 1 و 2 بشه. در فاصله 20 کیلومتری موج انفجار بیشتر قدرت اولیه خودش را از دست داده، اما همچنان خطرناکه. ساختمان‌ها آسیب سازه‌ای رو تجربه کردند. بقا در اینجا امکان پذیرتره، اما چالش های شما هنوز به پایان نرسیده. تنها 1 روز پس از تبادل هسته‌ای 10 میلیون نفر کشته و تعداد زیادی زخمی شدند.
کل شهری که میشناختیم حالا ناپدید شده. در حال حاضر هیچ کاری برای انجام دادن وجود نداره جز اینکه توی یک پناهگاه زیرزمینی منتظر بمونیم. از یک شمارنده گایگر برای نظارت بر سطوح تشعشعات هسته‌ای استفاده کنیم. البته میزان تخریب به اندازه بمب‌ها بستگی داره. در اولین هفته پس از مبادله، جهان در شوک و ناباوریه. مناطق وسیعی از زمین پوشیده از ریزش‌های هسته‌ای، تشعشعات و آتش سوزی‌های بی‌امانه. این اثرات فاجعه بار باعث ایجاد مسائل ثانویه مانند کمبود غذا، آب تمیز و سرپناه شده. یک قاتل خاموش ظاهر میشه. بیماری‌های ناشی از شرایط غیر بهداشتی. تعداد کشته‌ها افزایش پیدا می‌کنه. دوده و خاکستر ناشی از انفجارهای هسته‌ای و آتش‌سوزی‌های متعاقب اون به ابری تبدیل میشه که مانع از رسیدن نور خورشید به سطح زمین میشه. دما به اندازه قابل توجهی کاهش پیدا می‌کنه. جهان اکنون در یک زمستان هسته‌ای فرو رفته. عواقب فوری این فاجعه با شدت حاد احساس میشه. غذا و آب تمیز حتی بیشتر از پیش کمیاب میشه. جوامع در یک تلاش ناامیدانه برای گرما و غذا دور هم جمع میشن. ما باید منابع غذایی خودمون رو جیره بندی کنیم و به نظارت بر تشعشعات ادامه بدیم. با آغاز ماه اول، جهان به منظره تیره و تار و پرت و تاب باقی میمونه. وضعیت وخیم منجر به مبارزات بیشتر برای دسترسی به آب، غذا و سرپناه میشه. تعداد تلفات همچنان به افزایش بی‌امان خودش ادامه میده و از 1 میلیارد نفر جان باخته فراتر میره. جهان خودش رو در انجماد عمیق و بی‌امان میبینه. بازماندگان با یک نبرد تسلیم ناپذیر در برابر سرمای شدید و منابع رو به کاهش روبرو هستند. پس از سال اول دولت‌های موقت شروع به تشکیل میکنن و تلاش میکنن تا ظاهری از ثبات ایجاد کنن. تعداد قربانی‌ها در حال حاضر بیش از 3 میلیارد نفره. جامعه تلاش میکنه با واقعیت دنیایی بدون امکانات مدرن، ارتباطات و فناوری کنار بیاد. منابع انرژی تجدیدپذیر برای تولید گرمای ناچیز و الکتریسیته محدود مورد بررسی قرار میگیرن. جوامع کوچکتر به تجارت منابع و دانش ادامه میدن. خدمات مراقبت‌های بهداشتی به طور آزمایشی شروع به ظهور مجدد می‌کنند و دریافت آموزش اولیه برای نسل جدید بسیار مهم میشه. آموزش به جوانان برای پرورش گیاهان در باغ‌های عمودی و شرکت در پروژه‌های بازسازی شروع میشه. در 5 سال بعد دنیا برای همیشه تغییر کرد. جوامع بازمانده از نظر اندازه و تعداد رشد می‌کنند. شبکه‌های تجاری مناطق وسیع‌تری رو در بر می‌گیرند. همکاری علمی با هدف حل چالش‌های دنیای پس آخرالزمانی امید انسان رو دوباره زنده می‌کنه. کشاورزی سنتی به کشاورزی سرپوشیده کنترل شده تبدیل شده و محصول متوسطی تولید میکنه. با این حال تعداد کشته‌ها به روند بی‌امان خودش ادامه میده که اکنون از 4 میلیارد نفر فراتر رفته. جنگ سالاران محلی جدید در حال افزایشند. بسیاری از گونه‌ها از جمله انسان هنوز با خطر بالقوه انقراض روبرو هستند. در حالی که انعطاف پذیری بشریت قابل توجهه، مسیر بهبودی طولانی و خسته کننده است. بیایید امیدوار باشیم که این سناریو به طور محکم در قلمرو داستان باقی بمونه و زمانی که فرا رسید جهان صلح رو به ویرانی ترجیح بده. فکر میکنید در یک آخرالزمان هسته‌ای چطور پیش میرید؟ میتونید تا 2 ماه زنده بمونید؟ برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال لنز پلاس رو دنبال کنید و نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بگذارید.